سوره جمعه یعنی جمعه در مدینه نازل شد 11 آیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض الملك القدوس العزیز الحکیم. الله را تسبیح گویند هرچی در آسمان ها و هرچی در زمین است. آن فرمان روای پاک از عیب را، آن پیروزمندی حکیم را. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفی ضلال مبین. است الله که به میان مردم بی سواد پیامبر از خودشان فرستاد تا آیاتش را بر آنها بخواند و آنها را پاکیزه سازد و کتاب و حکمتشان بیاموزاند، اگرچه پیش از آن در گمراهی آشکار بودند. و آخرین منهم لما یلحقوا بهم و هو العزیز الحکیم. و بر گروه دیگر از بنی آدم از آنها که هنوز با آنها نپیوستند، یعنی هنوز به دنیا نآمدند، و است پیروزمند و حکیم. ذلك فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم. این بخشایش الله است که بر هر که خواهد میدهد و الله را بخشایش بزرگ است. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. مثال کسانی که تورات به آنها داده شده و به آن عمل نمی کنند مثل آن خر است که کتابهای را حمل می کند، یعنی می بردارد. بعد مثال است که مثال مردمی که آیات الله را دروغ می شماریدند و الله ستمکاران را هدایت نمی کند. قل یا ایها الذین هادوا ان زعمتم انکم اولیاء لله من دون الناس أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. بگو ای قوم یهود، هرگاه می پندارید که هر آینه شما دوستان خدا هستید نه مردم دیگر، پس آرزوی مرگ کنید اگر راست میگوید. ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ایدیهم والله علیم بالظالمین. و آنان به سبب اعمالی که پیش از این کردند
هرگز آرزوی مرگ نخواهند کرد و الله به ستمکاران داناست. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بگو هر آینه آن مرگی که از آن می گریزد شما را حتما در خواهد یافت و سپس نزد آن دانایی نهان و آشکارا برگردانیده می شود تا به کارهایی که کرده اید آگاهتان سازد. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید چون از آن نماز روز جمعه گفته شود به نماز بشتابید و خرید و فروش را ترک کنید اگر دانا باشد این کار چیزی که به اجرای آن دستور داده می شود برایتان بهتر است. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. و چون نماز پایان یافت از پی رزق و روزی در زمین پراکنده شود و رزق الله طلب کنید و الله را با دل و زبان بسیار یاد کنید، یعنی نه تنها در وقتهای نمازهای 5 وقته باشد که رستگار شود. و اذا رأوا تجارة او لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. و چون تجارت یا بازی بینند پراکنده می شوند و به جانب آن می روند و تو را همچنان ایستاده رها می کنند، بگو آنچه در نزد الله است از بازی و تجارت بهتر است و الله بهترین روزی دهندگان است.